الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على إمام الموحدين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران اهل توحید، میخواهم در این صحبت در بالای این ماجرایی که یک روز دو روز شده گذشته ایستاده از صحبت بکنم. بله، امروز بعد از نماز جمعه به بنده یک صوتیات تسجیل شده را ارسال نمودند که از آن محمد شریف عبدالعلیم است و یکی دیگری را ارسال نمودند که از آن محمد طاهر هست. محمد طاهر هست. سبب تسجیل شدن این صوتیات دو این انسان به خاطر این است که ما یک رد به اینها به نام اینها تسجیل کرده بودیم و سبب این رد که ما کرده بودیم پیشتر به خاطر این است که به من یک 16 دقیقه صحبت را یک برادر ارسال نمود از برادران صالح عقیده دار، کسی که از این بگویم مرجعه ها خوب خبر دارد و به من بیان کرد که این انسانی که در این 16 دقیقه این چنین سخنهای باطل را میگوید و در حق تو هم سخنهای یعنی بغیر حجت سخن میکند، این همون کسی هست که محمد طاهر، گویا محمد طاهر برادر محمد شریف عبدالعلیم است. و من هم یک باره به این سخن بکی بودنش یک باره حکم نکردم، گرچنده که این سخن در نزد ما چند روز باقی بود و از یک چند دیگر انسان‌ها سوال کردم. این صوتیات را به نزدشون ارسال کردم، کسانی که میشناسند گویا میشناسید یا نه، برای اینکه من به این طالب علم‌ها هیچ سری کار نکردم و به اینها صحبت نکردم. البته به محمد طاهر صحبت کرده بودم، صحبت تسجیلی در نزد ما وجود دارد و خود محمد طاهر هم این را اقرار کرد در سخنش که بله صحبت با ما یک صحبت کوتاه تقریبا نیم ساعت 30 دقیقه بحثی داشته بودیم. خلاصه یک چند برادرانی که طالب علم هستند در مصر بودند و از اینها با خبر هستند به من خبر دادند که این تسجیلی که در 16 دقیقه است این همون محمد طاهر، این همون برادری محمد شریف عبدالعلیم است، برای اینکه صوت پستر است و هر دوش یک است و همچنین چیز را به من یک چند نفر گفتند و من از بعد از تبیین، بعد از این که الله سبحانه و تعالی میگوید بفهمید کی هست، بعد از این که حالت این صدا چگونه است و کی این سخن را گفته است از گرد و اطرافی که از این طالب علمان مصر با خبر هستند فهمیدم، خلاصه کردم که در حقیقت این همون محمد شاید محمد طاهر باشد که محمد طاهر قطعی من صحبت کرده بود 30 دقیقه و بعد از این باز نوشته بودیم و بعد از این در همون نوشتن عیناً همین سخنهایی که در 16 دقیقه در اینجا گویا دیگر کس کرده است همین سخنها را محمد طاهر در حق من گفته بود. یعنی محمد طاهر هم خوارج گفته بود، محمد طاهر هم همون دموکراتی رو کفر لیکی صاحبش رو کفر نگفته بود و بعد از این با ببینید تسجیل های نویش با همه خیل میکند، همون رو تصدیق میکند. بالعموم من بعد از این تشخیص دادن که این کی است و بعد از 4-5 نفر رو پرسیدن که همه گفتن که این همون محمد طاهر برادری محمد شریف عبدالعلیم هست، بعد از این بله یک ردیه کردم به همون سخن 16 دقیقه و به اکاو و دادر که برای اینکه منهج اینها معروف است، برای اینکه پیشتر من گفتم به محمد طاهر صحبت کرده بودم، بحث داشتیم در ماه رمضان والله اعلم. بالاخره این
تسجیل ما پنج شد و به دست اینها رفت و این اکا و دادر برآمدند که محمد شریف میگوید که این کسی که تو رد زدی 16 دقیقه این برادری من نیست و محمد طاهر هم میگوید که این من نیستم، این دیگر انسان است. بله ما در اینجا میگوییم که همون برادرهایی که به ما این خبر رو دادن که این همان است خطا کردند و ما به یک شنیدن یک باره به این رد نزدیم، بلکه این سخن خیلی وقت شده بود، تقریبا یک ماه است که در نزد ما بود و ما به نهایت اول گفتگو کردیم که این حقیقت همون انسان است یا نیست و حتی همون جماعت، همون گروهی که در تلگرام هست این رو هم به محمد طاهر نسبت دادند بسیاری ها. لیکن در حقیقت او کسایی که ما اعتماد کردیم از برادرانی که طالب علمانی که در گرد و اطراف هستند، با خبر هستند، اونها گفتند که این که همین است. البته این بیان کرده اونها نسبتی ما خطا بوده است. بعد از تبیین بار دیگر میگیم، از هوا ما یک بار صحبت نکردیم، برای که ما از اینا بیخبر هستیم. غیر از محمد طاهر دیگر از همه بیخبر بودیم. اما بالاخره ما رد ما به کی برآمد؟ رد ما به محمد طاهر و محمد شریف عبدالعلیم. گرچنده که در این مسئله او انسان دیگر انسان است، لیکن ببینید که تسجیل های 42 دقیقه یا 40 دقیقه محمد شریف عبدالعلیم بیان میکند که در حقیقت این هم یک مرجع غلط است، برای آنکه بیان کرد در همونجا و آشکار به مشرک عذر میدهد و در دیگر صوتیات هم وجود دارد. و محمد طاهر این کسی که از اون 16 دقیقه نیست و دیگر است و این محمد طاهری که در حقیقت برادر حقیقی محمد شریف عبدالعلیم است و همون کسی که محمد طاهری که همراه من صحبت کرده بود، یعنی پیشتر بحث کرده بودیم با تلفن، عیناً سخنی همون دیگر مرجع جهمی را بیان کرد و در بیان سخنهای ابن عثیمین و ابن باز و احمد شاکر تلبیس کرد. برای آنکه سخن ابن عثیمین را گفت ما به قاعده اهل سنت میبریم، قبول نمیکنیم سخن ابن عثیمین را، و بعد از این در بالای سخن ابن باز گفت یک کلمه که در اینجا هست در بالای این کلمه سخن کرد، شیخ سخن سعدی را آورد، لیکن بعد از این که شیخ ابن باز در اینجا گفتند که و من ترکه، در همین جا و من ترکه حکم الله گفته آمدند، اینجا را خواند اما ترجمه حتی ترجمه نکرد. این صفت اهل بدعت است که اینا کلمه را میخوانند، کلمه‌ای که جمله‌ای که ضد اینا است اینا ترجمه نمیکنند، حالا که همون جای مقصدی ما بود. بله این در فتواشون اومده است. عموم اگر چه خطا شده است که این انسانی که 16 دقیقه به ما رد زده بود برادر محمد شریف نبوده است، محمد طاهر نبوده است، لیکن عقیده هر سهشون یک چیز است. هر سه میگویند که دموکراسی کفر است، حاکم ها کافر نمی شود. هر سه میگویند که پلیس شدن، امنیت شدن جایز است. خیلی که سخن محمد شریف در یوتیوب آشکار و واضح هست که ما یک بار ویدیوش رو گذاشته رد زدیم. بروین میگید کار بکنین در امنیت، بروین منیسه بشوین، میگید خدمت بکنین. چگونه در خدمت طاغوت کفر نورزیدن در طاغوت خدمت میکنید؟ و با هر سهشون هم از رد محمد شریف عبدالعلیم و هم از رد محمد طاهر و هم از اون کسی که سخن کرده است که نامعلوم است و یک گمنام است و کی بدنش معلوم نیست، که او رو ما همه تحقیقاتی که گرد اطراف ما کرده بودند برادری محمد شریف عبدالعلیم گفته بودند و او برادرش نبوده است و برادرش دیگر است، لیکن در عقیده همه برادرند. شما غمگین نباشید که برادر گفتیم ما به شما، بله در عقیده برادرت همه میگوید که مشرک عذر دارد، همه میگوید که مشرک عذر دارد و مشرک عذرش جهل است و تعویل است. و هر کسی که مشرک رو میگوید عذر نمیده و مشرک میگوید او خوارج است، میگه تکفیری است، میگه و ما رو غلط میگه به همین خاطر. و ما میگیم که این سخن شما میرود به فوزان، صالح فوزان، محسن العباد، ابن باز و علمای نجد و به همه علما، و ما به این حجت داریم. و ما شما رو محمد شریف عبدالعلیم و برادرش محمد طاهر
و یک گمنامی که او سبب این همه مشکلی ها شده است، اون گمنام همه را دعوت میکنیم به بحث آنلاینی در بین مردم، در بین برادران ما و برادران خود این مرجعه ها. 5 دقیقه شما صحبت بکنید، 5 دقیقه ما، یا که 3 دقیقه، کدام دقیقه را شما انتخاب بکنید. نه اون بحثی که من با صوفی ها کردم. بیاید شما اگر خود را اهل سنت بگید، بحث آدابی، بحث علمی با منهج اهل سنت و الجماعت در موضوعی آیا کسی که به شرک اکبر واقع می شود این را مشرک گفته می شود یا نمی شود؟ آیا جهل و تعویل در شرک اکبر عذر است یا نیست؟ در شرک اکبر و کفر اکبر و منهج علما و از قرآن و سنت تا علمای حاضر بیایم صحبت بکنیم، به یگان سخنی اضافگی، به یگان تحقیر در بین مردم. و این بحث رو بیاید در ایما انجام میدهیم. در ایما ما الحمدلله گروه داریم، زیاده از 640 نفر انسان ها و وقتی که اعلان کردیم انسان ها زیاد میشوند. یک روز معین رو انتخاب میکنیم، یک روز به محمد شریف عبدالعلیم، یک روز به محمد طاهر و یک روز به اون گمنام. به او گمنام خبر بدید، به او صاحب مجموعه اهل حدیث و اثر خبر بدید که این جهمی بینام غلاتی که طاغوت پرست است و از هوا سخن میکند، او هم بیاید. موعد میگذاریم، هر روز صحبت میکنیم. اما این همه تلبیس هایی که شما در صحبت هایتان کردید، این همه یعنی جهالتی که در اونجا بود، من به اونها صحبت کردن نمیخوام. در مسئله این که با کدام علما چقدر نشستی، بعضی از کتب های حدیث رو حفظ کردیم. ما الحمدلله طالب علمانی که در مدینه از اهل سنت و الجماعت هستند میدونن که ما چقدر حدیث رو حفظ کردیم. لا اقل کتاب صحیح بخاری و مسلم رو کاملا و کتب سته رو به شرحش و تا به حال حفظ کرده ایستادیم. کتب 14 رو حفظ کرده ایستادیم ان شاء الله باذن الله. اما این نه فخرن است، این به شما همچون بیان است که بعضی از کتابچه ها را از یاد کرده است. الحمدلله به منهج اهل سنت و الجماعت تعلیم گرفتیم. تمام کتاب ها رو، هم متون های عقیده و غیر عقیده و هم متون های حدیثی را، از کتاب های کوچک تا بزرگ و امام بخاری و مسلم و غیرش را، کتب سته و غیره را حفظ کرده شدیم. اما اینها در مسئله ماجستر در مصر در یک سال این چگونه بودنش بینواد در حیرت موندند. این در حیرت موندن شما باری دیگر به ما میگه که موتو بغیظکم، بغیظتون و بحسدتون بمیرید. امروز عالم همچنین شده است که میتوانید که شما بروید در یک جا یک سال بخونید و باقی موندهش رو به طریقه دیگر بخونید و دیپلم شما رو ارسال کنند یا که بروید بگیرید. و حالا ما به دکتری تقدیم کرده هستیم. همین حال حاضر ما به دکتری تقدیم کرده هستیم و داریم دکتری میخونیم. و حالا ما به خودمون نگفتیم که دکتری خونده ایستادیم، البته که در ازهری شریف نخوندیم و براءت میکنیم از ازهری شریف. ما در اونجا نمیخونیم، جایی که کفر به الله ورزیده میشه و جایی که تعلیمی این داده میشد که الله لا مکان است و غیره و غیره، ما در اینجا نمیخونیم. لیکن بعد از یک چند سال، بعد از 2 سال 3 سال از وقتی که ما دکتر گفتیم، باز در حیرت میمونید. بوکی ندارد. اما در مسئله این که محمد شریف عبدالعلیم گفته است که در جای آمده است، گفته است که گویا ما در جایی که تکفیر نکنیم کفر نگوییم کفر میگفتیم و در جایی که باید بگوییم نمیگفتیم، به مانند اینکه لا مکان بودن الله رو کسی که انکار میکرد بدعت گفتیم. و این معروف است در بین برادران من و در منهج ما اهل سنت و الجماعت که هر کسی که الله سبحانه و تعالی را لا مکان میگوید این کفر را گفته است و به کفر واقع شده است. و این معروف است که این بدعت مکفر است. و در این مسئله ما ردهای زیادی به اهل بدعت کردیم و درس‌های ما بینوات زیاد است. این منهج ما است. کفر است یا نیست؟ در اونجا سوال دادیم. انکار ذات الله، انکار ذات علو الله، انکار ذات علو الله کفر است و به این شک نیست. و به این ما 11 اجماع را از سلفین امت آوردیم. شما نمیشود که با یک شبهات، با یک تلبیس کسی را فریب بدهید. و بعد از این نقل های آورده است، بگفته است ما به آدابانه صحبت میکنیم، ما کسی را تحقیر نمیکنیم. و بعد از این مثال های بوزیچه شمایید که حالا مشرک را نشناختید.
بزرگچه طاغوت ها شمایید که حالا مردم را دعوت کرده شدید به طاغوت پرستی. بزرگچه شمایید که میگویید از سال 2013 ما به سوی لا اله الا الله دعوت میکنیم. این سخن محمد شریف است. چگونه میشود که از سال 2013 به سوی کلمه توحید دعوت میکنی و بعد میگویی که بروید در امنیت و در ملیسه ها کار بکنید؟ همین است مگر معنای لا اله الا الله محمد رسول الله؟ همین است مگر رکن ها و شرط های صحت لا اله الا الله و مقتضا و طلبات لا اله الا الله؟ سبحان الله، این تناقض شما است و این مشکلی شما است، این تلبیس شما است. و بله، علمای اهل سنت و الجماعت رو ندیدید. بار دیگر تکرار میکنیم. و اون هشام بیالیه که به نهایت دفاعش کردی، محمد شریف عبدالعلیم، گفتی در نزد این علم و در نزد شیخ صالح الفوزان 11 سال 100 سال تعلیم بگیرد، اما وقتی بیاید آشکار مخالف قرآن و سنت صحبت بکند، علما قبول نکردند و ردش کردند و ما هم پیرو از علمای اهل سنت و جماعت میشویم و این کارش میکنیم. چخیلی که در مسئله بار دیگر میگم مشرک را عذر دادن و مشرک را مسلمان گفتند، هشام البیلی هم استادی، اگر استادی تو نباشد استادی دادری تو است. و به من این سخن را باز یکی از برادرهایی که در گرد و اطراف شما میگردد این سخن را گفت. لیکن این خبر است و در این خبر ما یقین نکرده شدیم که یعنی تمام استاد شما حکمی شمین است، تو هم حکمت امین است. پس بگویید استاد شما کی است؟ از استادهای ما نحراسید، بگویید که استاد شما کی است. بگویید که شما است که تعلیم گرفتید. میگوید که در ازهر احمد شاکر تعلیم گرفتند، در ازهر عفیفی تعلیم گرفتند. بله، در ازهر اینا تعلیم گرفتند، لیکن اینها پیش از شما بودند که ازهر حالش از اول هم که خراب بود، لیکن خرابیش به این حدی عصر 21 نبود. اول. دومش اونها منهج اهل سنت و الجماعت را دارند و مشرک را مشرک میگویند و حاکمی که بغیر حکم الله حکم میکند اونها را تکفیر میکنند. و این مسئله معروف و مشهور در بین اهل سنت و علمای اهل سنت و الجماعت است. اما شما چی؟ شما در آمده در اونجا شبهات را تعلیم گرفتید، اصول کلامی و اصول فقهی این اشاعره را تعلیم گرفتید که در اساس همین مشرک را مسلمان میدانید. پس سخن را طولانی کردن باور کنین به این اهل بدعت فایده ندارد. اینها تلبیس دارند، آوردند به کلمه‌ای که صوفی ها در بحث در نزد ما خطا کردند و موعدی گفته ما را موعد گفتند. حالا به نام این مدخلی ها مرجئه های عصر در این طعنه میزنند که چرا در همین کلمه به او بحث نکردی، برای که ما میخواستیم که در اصل بحث بکنیم، ما نمیخواستیم که در بالای کلمه بحث بکنیم. ما به او گفتیم که بگذار کلمه رو در یک طرف، چیزی بگویی بگو، بیا به بالای شرک صحبت بکنیم. اما او هم نمیخواست که در بالای شرک صحبت بکنیم، او صوفی هم نمیخواست که در بالای شرک صحبت بکنیم. مشکلی همه اهل بدعت همین است که اساس اول مشرک را مسلمان میدانند، خواه اشعری باشد، خواه ماتریدی باشد، خواه صوفی قبوری باشد، خواه رافضه باشد و خواه این مرجئه های جهمی و این مدخلی ها باشد، همه اشان مشرک را مسلمان میدانند. ما اولین چیزی که بحث میکنیم اینجا است. کلمه رو خطا کنید هم بوک ندارد، بیاید در بالای این صحبت میکنیم و بعد از این به مسئله کلمه هم میرویم. صف رو چگونه خوندی چگونه نخوندی معروف است که یک انسانی که دانشگاه عالمی مدینه منوره رو تعلیم گرفته است، صرف خونده است یا نخونده است، به این همه معروف است. لیکن این یک گریختن اهل بدعت است، از بحث گریختن است. حقیقی مسائل رو میمونند و میروند در باره دیگر مسائل صحبت میکنند. پس بارک الله فیکم. مختصری سخن ما چیست؟ بسیار سخنهایی که در تسجیلش محمد شریف عبدالعلیم گفته است شبهات است از حدیث
که امام مسلم از ابو هریره رضی الله عنه روایت میکنه. البته حدیث اصلش متفق علیه است و لفظ امام مسلم هم است و این حدیث البته اضافگیش در مسند امام احمد است که اینو هولو ندیده اند این رو. و ما به این شبهاتی که گویا که یک انسان خودش رو البته که در حدیث اومده است که بعد از مردن من به فرزندش نصیحت میکرد که بعد از مردن من مرا بسوزانید و این رو حجت میارند که این انسان عذر داده شد و حدیث ذات انوات را میارند و دیگر قصه ها را میارند، البته از دلیل های صحیح، لیکن استدلال باطل است، استدلال غلط است، استدلال مرجعی جهمی است. ما به اینها جواب داده ایم و باری دیگر جواب میدیم و به سخن همون شیخ الاسلام که وردیم ما هم به سخن شیخ الاسلام و ابن القیم الجوزی به تو جواب میدیم و به دیگر سخنهای باز علمای سلف جواب میدیم که چی گفتند. و باذن الله سبحانه و تعالی بیان میکنیم که سبحان الله، قدرت الله را ببینید که محمد شریف عبدالعلیم بار دیگر منهجش را ظاهر کرد. این محمد طاهری که برادر محمد شریف عبدالعلیم است که او 16 دقیقه این دیگر بوده است و این دیگر بوده است، این هم بیان کرد. اینها بیان کردند که مشرک را عذر داده می شود. اینها بیان کردند که مشرک را عذر داده می شود و مشرک مسلمان است و به جهل، یعنی کفر نوع گفته می شود که کسی که شرک کرد کفر است، لیکن یک آدمی که شرک کرده احساس میگن که نه این اول قیام الحجت کردن شد، شروط التکفیر موانع التکفیر، برای که این جاهل است، جهل عذر است، پس تو حجت رساندن مسلمان است گرچه که در گرد قبر طواف کرد. پس بار دیگر میگیم که گرچه که شما اگر با اون کسی که در تلگرامش صحبت کرده است برادری شقیق یا از اب و نباشید، اما شما برادر اعتقادی هستید و مذهبی هم شما مذهبی جاحدی هست، عذری هست، داود ابن جرجیسی است و مذهبی جهمی است که مشرک رو مسلمان میدانید. و بعد از این میگوییم بیایید ما شما رو دعوت میکنیم به بحثی مستقیم آنلاینی، نه این که شما تحصیل کنید من تحصیل بکنم، من دیگر به شما اصلا اهمیت نمیدم. من شما رو باری دیگر میگم که پیشتر هم گفته بودم و باز میگویم که شما عقیدهتون عقیده غلات مرجئه، عقیده جهمی در مسئله مشرک را مسلمان گفتن و به مشرک عذر دادن است. به همین خاطر ما خیلی که محمد شریف عبدالعلیم گفت که تو جهمی گفتی، به همین خاطر جهمی گفتیم، برای که مشرک را مسلمان میدانید، عذر میدید، جهل عذر است میگید. و بیایید در بالای همین مسئله بحث میکنیم، آنلاینی یک روز معین رو میگیریم در بین مردم یک به یک و با وقت معین، با دقیقه های معین. یک روز محمد شریف عبدالعلیم، روزی دیگر محمد طاهر، روزی دیگر او گمنام رو هم انشالله میابیم، او هم میبراید تا که مردم از حقیقت با خبر باشند و از این خبثای مرجئه احتیاج باشند. بیهوده علما نگفتند که ضرری این مرجئه ها از ضرری فساد خوارج ها زیادتر است. خوارج ها اگر خون ریزانیده باشند و مسلمان ها را قتل کرده باشند، در درون مسلمان ها فتنه کرده باشند، اما مرجئه ها سبحان الله دیوال گردی اسلام را نابود کردند که به سبب مرجئه ها کفار به بالای مسلمان ها مسلط شد. مرجئه ها امت را بالکل فساد کردند و به دست کفار تسلیمش کردند. از همین جد شیخنا الشیخ عبدالعزیز الطریفی مرجئه را خبیثترین فرقه میگوید و این چون شیخنا الشیخ سلیمان العلیوان حفظه الله و فک اسرهم عیناً همین سخن را میگوید و این چون علی بن خدیر الخدیر و این چون پیش از این استاد این همه و استاد شیخ صالح الفوزان حمود بن اقلع شویبی و این چون شیخ عبدالله جربو، یکی از علمای کبار در باب عقیده که بزرگترین، یکی از دکترها و بزرگترین علمای عقیده در مدینه منوره معروف است، در اونیورسیته مدینه منوره در بین اهل سنت و جماعت، و صالح آل شیخ و دیگر از علمای بزرگ این را بیان کردند. پس طعنه زدن هم بس بکنید
و ما هم در حق شما هر سخنی که گفتید که نگو نمیگوییم، به یک شرط که بیایید آنلاینی بحث بکنیم. در بار دیگر میگم، موضوع کسی که به شرک اکبر واقع شده است، طواف در گرد قبر دارد، نماز به قبر میخواند، از قبر طلب میکند، آیا این انسان مشرک است یا نیست؟ موضوع در بالای همین است و مشکلی شما همین است و بزرگترین مشکلی مدخلی آن همین است، زیرا که اینها فقط کفر در نزد اینها کفر اعتقادی، کفر عملی و تکفیر در باب عمل و کفر قولی و تکفیر در باب قول وجود ندارد، مگر هم به اعتقاد پیوست است. بارك الله فيكم و حياكم الله بياكم. به نهایت مختصری شدید من باور بکنید در اینجا نمیخوام که یگان مردم رو از خودم راضی بکنم. من نمیخوام که یک طالب علم جمهور باشم، چلی که محمد شریف عبدالعلیم حرکت میکند که مردم رو دلش رو به دست بیاورد. نه والله، ما فقط رضایت الله میخوایم. الله از ما راضی شد، همه انسان ها راضی میشود. الله از ما راضی نشد، همه انسان ها رو هر چی که کردی راضی نمیشود. هر کس چیزی میخواهد بگوید، لیکن وقتی که منهج اهل سنت رو غلط بیان میکنید، ما طالب علمان اهل سنت هستیم که به شما بیان میکنیم. شما هم فکر نکنید که این میدان خالی است و چیزی خواهید میگویید. نه، ما همیشه در روبروی مرجئه ها، همیشه روبروی رافضه ها، همیشه روبروی صوفی های قبوری و غیره، اشاعره و ماتریدی و حزبی ها و جهمی ها و خوارج ها همیشه می ایستیم و خواهیم ایستاد. ما اهل سنت و الجماعت حجت داریم و صحبت علمی داریم. گرچنده که ما یک کسی را نسبت به از سبب نشاندادی برادرها خطا به کسی نسبت داده ایم، اما افسوس میبینیم که عقیده اینها همه با یک چیز است و ردی که ما کردیم ردی سبحان الله عجیب به خود اینها است، زیرا که ما خود اینها را میشناختیم، ما نشناخته صحبت نکردیم. محمد طاهر در نزد تسجیل با صحبت من وجود دارد و در نزد من هم در با این محمد طاهری که به من گویا که جواب داده است تسجیل او وجود دارد. 29 دقیقه چند یا که 30 دقیقه. ما از خود از هوا برآمده صحبت نکردیم. عموما بارک الله فیکم، با همین صحبت رو به پایان میرسونیم و به جاهلانی که طعنه رو به هر طرف و این طرف و اون طرف و به سخنهای غیر علمی میکشانند، سخنهای زیاد فایده ندارد. کسانی که تلبیس میکنند و خیانت علمی میکنند، سخنهای زیاد فایده ندارد. به اینها فقط میگویم بیایید بحث علمی میکنیم، حقیقت رو به مردم بیان میکنیم و الله سبحانه و تعالی خودش صاحب دینش است و خودش نصرت دهنده دینش است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.